سیاد عبیدوف ساکن جمهوری تاجیکستان که این حال 10 سال می شود که در جمهوری ادیگه فدراسیون روسیه زندگی بسر می برد و با پرونده بافته شده در تروریسم محکوم گردیده بود، ابراز نمود که او را در بازداشتگاه موقتی رقم 2 شکنجه نموده معامله غیر انسانی روا دیدند. در این خصوص از سخنهای حمایتگری او سامانه کافکاز ریالی اطلاع می دهد. سنه 24 دکبر در وقتی واخوری حمایتگر با عبیدوف در بازداشتگاه موقتی نام برده ابراز نمود که 18 دکبر او از طرف کارمندان فسب لاتوکوب شده است. عبیدوف را کارمندان ریاست فسب جمهوری ادیگه لاتوکوب نمودند. نامهایشان را نمی داند ولی در زمان بازداشتش روی های آنها را دیده توانسته است. در بازداشتگاه موقتی عبیدوف را با قوای برق شکنجه نمودند. از ضربه آن در دستهایش پای سرخ باقی مانده است. در رویش پای شکنجه دیده نمی شود. این چونین عبیدوف گمان دارد که قبرغه‌اش شکسته است، می گوید حمایتگر. علاوه بر این حمایتگر از شرایط نگهداری عبیدوف در بازداشتگاه موقتی نقل نمود. عین زمان زمستان است، تریزه اتاق شیشه ندارد و آن بسته نمی شود. در اتاق او تنها نگاه داشته می شود. زبان روسی را خوب نمی داند. می ترسد که مبادا سندهای به او نامعلوم را امضا می نماید. بدون حمایتگر کاری را انجام نمی دهد. به او گویان رویختی نوبت داران را می آرند که به آن امضا گذارد. ولی او امضا نمی گذارد. برای چنین کارهایش او را به کارسر می گذارند. این حالت منتظم ادامه دارد. می گوید حمایتگر. یادرس میکنیم که کمی پیش خبرنگاران در خصوص فشاراری و تهدیدکنی نسبت نزدیکان عبیدوف از طرف کارمندان ریاست فسب ادیگه آید مایل کنی برای امضا نمودن نشاندادهای اعترافی خبر داده بودند. همسر عبیدوف صباحت رحمانوا میگوید که کارمندان خدمات قدرتی با جداکنی از فرزندانش تهدید نمودند. این چنین تهدید کردم که اگر حمایتگر کیرا کنم منزل زیستمان را با زمین یکسان کرده ما را به وطن دپورتاسیه میکنند. وقتی دستگیر کنی شوهرم کارمندان سلاح به دست و نقابدار به منزل زیستمان زده در آمدند. مرا با 4 فرزند نابالغم به یک اتاق بستند. منزل زیستمان را کافتوکاو نمودند. شوهرم را در جریان سودی دیدم. با من گفت که او را با قوای برق شکنجه نموده مجبور میکنند که سندها را امضا نماید که گویا با جلب کنی مشغول شده است، میگوید همسری عبیدوف. جالب دقت است که تقای عبیدوف طایروف خیرالدین نیز از شهروندی خود محروم گردیده دپورتاسیه شد. او نیز پیشتر گفته بود که از طرف خدمات قدرتی برای رد کردن مایل کنی جیانش تا اینکه عیب های به او گذاشته را اعتراف نماید به فشار آوری گرفتار شده است. این چنین نسبت فعال جماعت مسلمانان ولادیمیر مایاروف نیز با سبب پشتیبانی عبیدوف تهدیدها شده است. با گفته او سنه 25 دکبر با واسطه شخص های سیوم به او رسانیدند که اگر از کاری مذکور دست نکشد و کنارجویی نکند عاقبتش مانند عبیدوف خواهد شد.